سلام خدمت بینندگان عزیز و همراهان همیشگی کانال مادر بزرگ. خوشبختانه کوها سفید پوشن هنوز. ما دیروز به دلیل بیماری نتونستیم ویدیو ضبط کنیم. امروز خوشبختانه و مجدد در خدمت شما بینندگان عزیز هستیم. واقعا یه طبیعت زیبا در رشته کوههای زاگرس. امروز یه بطری آب جمع و یه زور دستش برای مادر بزرگ خریدیم. بریم بهش بدیم ببینیم مادر بزرگ است. واقعا یه طبیعت زیبا. این بر کوه ها برف ها آب شده. سلام مادر بزرگ. سلام آقای فاطمه. خوبی مادر بزرگ؟ خوبی؟ یه بطری آب جمع بردم براتون. دست در نکن آقای. بذارتن دستش بردم بفرم. خیلی ممنون. دست در نکن. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم بفرما مادر. خیلی ممنون. دستش بردم براتون چه دیگه سرتون دست در نشه. نکن. خیلی ممنون. این بطری هم آب جمع است. دست در نکن. خونه آوردن دیگه ماشین نمیاد بالا چی بیشتری برام برات. دست در نکن. به خاطر برف و زاده خاچیه. دست در نکن آقای فاطمه. خواهش میکنم مادر بزرگ، قابل شما نداره. دست در نکن. مادر بزرگ بعد یه خورده ببین پر برج درخت ها بریزی پای مرغا چه جمعشون بشه شبا بریزی پاشو سر نشی. اینا آره این برج ها هم مثل کاه هستن تقریبا. یخزیش. آره هوا سرده. اینجا چون بست.
تازه خوشی کنار از پای موجه بذار خوش بشن باید بذار زیر پاشون چه شبا سرشون نشه من با این خواهد جرماشونه هوای گرم خود خشک
Biliyorum. Git. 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 Ja, dat nog wat dan gaat van ze passen. Git. Zie je? Git. Zie je şimdi? Ook nog iets zeggen. Git. Git. Oh. Bırak. Met işte. Dat is pas een keer. Dat tarwe.
طعموش مني مكلان
tanışıyormuş. Aí estamos de casa.